السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. در مورد دوستی و برادری و اخوات، دوستی که بین یک برادر مسلمان و یک برادر مسلمان است و محبت که بین یک خواهر و یک خواهر مسلمان است، محبت راستین، دوستی راستین، دوستی که بر اساس قرآن و سنت است، دوستی که بر حسب عقیده اسلامی هست. عزیزانم، میخوام یک حدیث مبارک از رسول کریم صلی الله علیه و سلم اینجا خدمت شما و را شرح بتم. الارواح جنود مجنده، فما تعرف منها تلفه و ما تناکر من اختلفه. ارواح جمع روح است. الارواح چندین روح که یک جای شده، یک جای نه که در یک روح شده، یعنی جداگانه، مثل یک جنود مجنده هست، مانند یک قشون بزرگی هست که در یک جا جمع شده. ارواح مانند یک جنود مجنده هست، مانند یک قشون هست مجنده که اونا در یک جای جمع شده. فما تعرف منها تلف و ما تناکر من اختلف. وقتی که با هم اینها در یک سجع باشن، در یک عقیده باشن، در یک منهج باشن، به حساب خوبی ها و حسنات و اسلام و عقیده راسخ، پس اینها با هم ائتلاف میکنن، با هم یک جای میشن. و اگر اینها در یک منهج نباشن، در یک عقیده نباشن، خلاف باشن، پس اینها اختلافه، با هم خلاف میکنن و جدا میشن. این حدیث بسیار حدیث بزرگی هست، این یک معنی خیلی بزرگ و ژرف داره. بعض علما در این باره صحبت های کردن و بعض علما معنی درست از این نفهمیدن و بعض علما درباره کتاب ها نشته کردن. اصل بر این است که ارواح قبل از اینکه در دنیا بیایه، در جسم داخل شوه، اینها در جنت قبلا الله سبحانه و تعالی کسی را که در دنیا خلق میکنه، ارواح را قبلا در جنت خلق کرده. به امو خاطر است که کل مولود علی فطره، که هر طفل که در دنیا به وجود می آید او مسلمان است. در هر خانواده ای که باشد، در هر دینی که باشد، اگر پدرش مجوز باشه، بیدین باشه، ایتیست باشه، کافر باشه، لا مذهب باشه، هر چیزی که باشه، پس علما می فرمایند که ارواح در جنت قبل از اینکه انسان جسمش دیجا خلق شوه، ارواح در جنت خلق میشه. اگر اینها بر حسب دوستی، بر حسب رفاقت، بر حسب یکتاپرستی، بر حسب توحید، بر عقیده راسخ اگر بودن، فما تعرف من اختلف، پس چون اینا بر امان فطرت پاکیزه توحید بودن، ارواحشان در زندگی در دنیا وقتی که روح در جسم میدمه، اینها بر حسب اونمو عقیده راسخ و امو عقیده پاک یک دیگر را در دنیا ملاقات میکنن. سبحان الله، چه زیبا هست. مردی که مؤمن است، مرد پاکباز است، موحد است، و نصیب از این یک زن پاک میشه، یک زن موحده میشه، یک زن منور میشه، پس ارواح اینا در بهشت، در فردوس، در بهشت اینا با هم ملاقات میکرده باشن. فما تعرف منها، و اگر اینا با هم تعارف کردن، مورد پسند بودن، بر امان منهج راستین بودن، احتلفه، پس با هم ائتلاف میکنن، در این دنیا با هم ملاقات میکنن،
و نکای اینا بسته میشه و اینا تا وقتی که الله سبحانه و تعالی در جسم اینا روح اینا را دمانده و با اونا وقت داده با هم تا آخر زندگی با هم زندگی میکنن. ولی اگر و ما تنکر منها اختلف، اگر اینا در تضاد بودن پس در دنیا وقتی که با هم ملاقات کردن پس اختلاف میکنن، همون است که از هم جدا میشن. برای امین است که طیبون برای طیبات است، خبیثون انسانهای خبیث برای انسانهای خبیث است، پاکیزگی ها برای پاکیزگی هست. اما بعض اوقات الله سبحانه و تعالی بعض بندگانش توسط دوستانش و یا توسط همسرانشان مورد آزمایش قرار میدن. پس اگر یکی از جانب مقابل خوب نبود، زشت بود، پس او میتونه که او را از شرش خدا خلاص بکنه و جدا شد. و وقتی که جدا میشه به دنبال یک همسری نیکو میباشه و اکزا دوست هایی که ناباب هستن، دوست هایی که برای انسان شر می آفرینن، شر پسند هستن و وقتی که در یکی از اینا عقیدهش درست میشه، راسخ میشه، بسیار جگرخون میشه برای دوستش و اولین بار دعوت با همو دوستش شروع میکنه، خوبی های عقیده را بر زون بیان میکنه، توحید برش بیان میکنه، اما او پسند نمیکنه. بازم اینجا چی است؟ و ما تنکرم اینها، و چون در بین یکی دیگه تکر میکنن، عقیده هایشان تکر میکنن، و تنکرم اینها اختلفه، پس اینا از هم جدا میشه. سبحان الله، چه حدیث بزرگی هستیم. فلهذا اگر روح پاکیزه در جسم بدن کسی داخل میشه و این راه خدا میافه، بصرات المستقیم میره، برای کشف حقیقت جد جهد میکنه و میخواه که راه راست را پیدا بکنه، پس الله سبحانه و تعالی او را هدایت میده. وقتی که او را هدایت داد، او را با مو ارواح جنود مجنده که در بهشت ایرا به حساب مجنده شده بود، یعنی جمع شده بود ارواح پاکیزه، پس در دنیا وقتی که این روح در جسم کسی میدمه با او آدم نیک چی میکنه؟ الله سبحانه و تعالی ملاقات ازیرا فراهم میسازه. سبحان الله، اینا میگن حلقات نور، دوستان نورانی، دوستان معنوی. برای همین است که میگن کبوتر با کبوتر، باز با باز، یعنی کفتر امرای کفتر میره، باز امرای باز میره. ایتا نشده که باز بیای امرای کفتر رفاقت بکنه، کند ام جنس با ام جنس پرواز. شما ببینین که زنان بدحجاب، زنان که استهزا میکنن بالای حجاب دیگرها، زنان که اونا موسیقی پرست هستن، اونا خوش ندارن که حجاب بسر بکنن، موسیقی را خوش دارن. پس در این دنیا ببینید که خارخوندهایشان تمامشان امانند خودشان است. مردانی که قلبشان با مساجد معلق است، اونا دوست دارن که در مساجد باشن و در مسجد برادران را میبینن که اونا هم در وجه میایه و قلبای اونا هم معلق است و هر باری که داخل مسجد میشن برادر میبینن. پس چی شد؟ الارواح و جنود مجنده، فما تعارف منها من اختلف و ما تناکر من اختلف. پس او با او دوستی میکنه، خوشحالی میکنه از دیدار از او، از بودن با او لذت میبره، در کنار از او بودن بر از او انرژی میبخشه و الله سبحانه و تعالی ملک های را در زمین میفرسته و میبینه که همی دوستان نیک، همی دوستان عزیز
اینها درباره دین گپ میزنن، درباره اسلام صحبت میکنن، درباره تفسیر، درباره فقه، درباره شریعت. یعنی مجلس قرآن است. در حدیث مبارک مجلس ذکر آمده، یعنی مجلس ذکر یعنی قرآن. مجلس قرآن از درباره دین، از درباره قرآن است. اینا با هم میشینن صحبت میکنن. پس ملک های از در آسمان که اینا دوره میکنن به اطراف زمین و پایین میشن، در این مجلس ها می نشینن. وقتی که در این مجلس نشستن، چون دیگه الارواح و جنود مجنده هست و اینا با هم تعارف کردن و ائتلاف کردن، با هم نشستن پای یک دیگر، پای صحبت یک دیگر، یکیش درس عقیده میده، دیگرش گوش میکنه. سبحان الله، چی زیباست. بعد از او ملک ها با الله سبحانه و تعالی تماس میگیرن که یا الله، بندگانش اینجا برای نام تو، برای ذکر تو، برای قرآن تو، برای علم قرآن تو، تفسیر جمع شدن، با هم تفسیر میگوین، حدیث میگوین، نهی از منکر میکنن، در اینجا بدعات و خرافات نیست. یا الله، الله سبحانه و تعالی میگن بندگان ما چی میخواین؟ هر چیزی میخواین برایشان داده میشود. ملک میگه که یا الله، در بین اینا کسانی هستن که اونا مستحق نیستن به خاطر معامل و عقایده که دارن به این مرحمت تو. الله سبحانه و تعالی در جواب ملک میگه که به خاطر اونمو بندگان نیکو، به خاطر اون بندگانی که در این مجلس هست، همین بندگان هم هرچی که میخواین برایشان داده میشه. این هست مرحمت پروردگار بالای الارواح و جنود و مجندهی که تعارف میکنن، ائتلاف میکنن. و بخش دوم حدیث، و ما تناکر من اختلف. و وقتی که عقاید اینا، زندگی اینا با هم تکر میکنه، مخالفت میکنه، یعنی در منهج یک دیگر نیستند، تیستشان با تیست یک دیگر نمیخونه و اختلاف میکنن، از هم جدا میشن. از همون خاطر است که در دعای قنوت، که چندین دعای قنوت است، یکی شمی هست که و نخلع و نترک ما يفجروا، که برها در این باره ما تفسیر هم کردیم. نخلع و نترک ما يفجروا، خلع میکنم، ترک میکنم هر کسی که فجور میکنن. پس اینجاست که تناقض اینا با هم تکر میکنن. و او دوست نیک و خوب، از مو دوست که به نصیحتش نمیشه، به خوبی نمیشه، او هرچی برش میگه نمیشه. پس اینجا اجازه داره که قطع صله رحم بکنه با او. سبحان الله. از امو خاطر انسان های خوب در یک قافله خوب با هم یک جا میشن. در حدیث ما میخوانیم که در آخر زمان مکه و مدینه انسان های نجس و انسان های پلید و ناپاک را از بطن خود دور مندازه. یعنی این انسان ها را مثل که یک نفر بیمار باشه، غذای خورده و او را تسمم کرده و او غذای ناباب بوده و این غذا از دهن از استفراغ میشه، خارج میشه. اونمو رقم انسانای نجس و پلیده مکه و مدینه از بدن خود بدور مندازه و تنها خوبان نیکان در مکه و مدینه میباشه. پس اینجا هم همون موضوع الارواح و جنود مجنده هست که الله سبحانه و تعالی خوبان را در این دو منطقه جمع میکنه و بقیه نقاط زمین پر آگنده از بدی ها و زشتی ها و پلشتی ها میشه. این در آخر زمانی کار میشه. و قسمی که ما شما میبینیم که در مکه و مدینه همه طور شده رئیست، اکثریت از سعودی هایی که در مکه و مدینه، اونا متولد مکه هستن، متولد مدینه هستن، اونا را میبینید که در شهرهای بزرگ مثل نیویورک و واشنگتن و مثل لندن و مثل فرانکفورت این جایا، یا مثلا در پاریس که یک از یا با 200 میلیون پوند تنها یک قصر خریده بود، اینا تمام همی چیزای خود، اما فامیلای خود، اولادای خود، بچه های خود، زنای خود، تمامش بیرون میکشن در اینجا که باشه، در اینجا درس بخونه، در این کالج باشه، در این یونیورسیتی باشه، در فالینی بانک تاغوت این قپول پرتون که این قپیسه پیدا کنم، کل از این من دامن تاغوت خود مندازن و آیسته آیسته مکه و مدینه پاک شده رئیس عملی، پاک شده رئیس. با کسی سر خوردم، نمیفهمیدم کی عرب است.
گفتم از کجاست؟ گفتم گفت از مدینه هستم. گفت از مدینه هستم. سبحان الله. گفتم دنبال چی میگردی؟ طرف مسای کرد. گفت که تو از کجاستی؟ من گفتم چی فکر میکنی؟ من از کجاستم؟ گفت من یک آدرس بلد میخوایم بپالم نمیفهم. این در منطقه امجنس بازهای لندن میخواست بره. پس ببینین که چه رقم این حدیث مبارک تحقق مییابه، چگونه مدینه ای را از بطن خود میکشه، ای امجنس باز روان میکنه. در کجا؟ در امو تشت که، در امو سبد که، در امو جایی که در ای بلانگز تو، که ای در اوجا باید باشه، روانش میکنه در چراغای سرخ و سبز لندن. ای آدرس مرکز امجنس بازای لندن میپالید. چقدر حکمت است در احادیث زیبای رسول الله صلی الله علیه و سلم. اشکم از چشمم خارج شد. سبحان الله، صدق رسول الله صلی الله علیه و سلم. چیزی با گفت، چیزی گفت این رسول زیبا با اون دهن مقدس و پاکش، که در آخر زمان مکه و مدینه خودش را از بطن انسانهای لاس پاک میکنه، از بطن ملوث ها پاک میکنه، بدی ها و پلشتی ها را بدور مندازه، استفراغ میکنه. این زمانش است. این الارواح و جنود مجنده خیلی خیلی معنی بزرگ داره. به مو شکل اگر ما در بدنه ی حدیث نگاه بکنیم، جنود مجنده یعنی قشون جمع شده. پس ما شما میبینیم که قشون های، یعنی هر جای کتله های هست. و ببینین کتله سیکولر ها پالود پالوستن. دولت طاغوتی ما را ببینین، تمام سیکولر ها را پالود پالو مانده. این یک جنود مجنده از زشتی ها و بدی ها و دین ستیز ها را ببینین که در پالوی یک دیگر هستن، کلشان یک جای که الله سبحانه و تعالی. ببینین که امجنس بازها را، بدی ها را، زشت ها را با هم یک جا ساخته. رقصه کت رقصه، غیچک نواز کت غیچک نواز، تو یکی دیگر را دوست هم دارن، جانم قربانم که چطور چونان با هم با مولسان صحبت میکنن. چقدر زیباست الله روح و جنود مجنده. تمام از اینها کتله کتله جمع کرده الله سبحانه و تعالی، گروه گروه یارا جمع کرده، دسته دسته گروه گروه جمع شدن، کمونیست با کمونیست، سیکولر با سیکولر، شیر پرست همراه شیر پرستش است، مولانا پرست همراه مولانا پرست است، با دیگرا کار نداره، همیشه در تضاد است با دیگرا. سیفی های رقاصه با سیفی های رقاصه است. شما ببینید قبر پرستا با قبر پرست است. و در عقایدشان حتی اینا با کسایی که در مقابل موحدین افکار خراب دارن، با او حتی شرم و عار نمیکنن، با اونا یک جای میشن. در مقابل کفار، در مقابل طاغوت، اینا با هم یک جای نمیشن، اما در مقابل موحدین با هم هم پیمان هستن. سبحان الله، سبحان الله. این حدیث اینقدر معنای بزرگ داره. عزیزان ما در برای فکر بکنید، یک کار خانگی برایتان میتونم. الارواح جنود مجنده فما تعرف منها اختلف و ما تناکر من اختلف. هر قدری که بخونین، هر قدری که در برای فکر بکنین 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 بکنین، معناهای بزرگ خدا میتونه. پس در این قافلهایی که ما و شما هستیم، در این گروپ هایی که ما و شما با هم هستیم عزیزان، این امو جنود مجنده هست که الله سبحانه و تعالی کتله بندی کرده، گروه بندی کرده، صنف بندی کرده و ما را با هم گذاشته. الحمدلله علی نعمت الاسلام، الحمدلله علی نعمت التوحید، الحمدلله ثم الحمدلله، الحمدلله به نعمت التوحید. و از الله سبحانه و تعالی سپاسگزار هستیم، مشکور هستیم که دوستان خوب و زیبایی را در پهلوی ما گذاشته الله سبحانه و تعالی، و این جنود مجنده ساخته. الله سبحانه و تعالی دوستی ما را برقرار داشته باشه و ما شما را از بدی ها و زشتی ها بدور داشته باشه، و الله سبحانه و تعالی در این دعوت ما برکت بیندازه. آمین یا رب العالمین.